اینجوری نیست که چرا این گوریل را میری. ببین قشنگ از روی یه خط روی یه خط روی یه خط پات روی یه خط باشه. ببین فهمیدی؟ برو. سیبیلات نصف جذابیت صورتتو گرفته، اصلا بهت نمیاد. باید سیبیلاتو بزنی. برو سیبیل فامیلاتو بزن. الان میدونی این روزا مثلا مالون براندو، پول نیومن، همفری بوگارت اینا هم دیگه سیبیل ندارن. ها ولی کلارک گیبل سیبیل داره. تو مگه فیلم های کلارک گیبل رو دیدی؟ نه ندیدم. پس حتما اسمشو شنیدی. نه نشنیدم. پس از کجا میشناسیش؟ من نشناسمش.